اپل واچ سری 6 که از جدیدترین و هیجان انگیزترین محصولات شرکت اپل که همین 20 روز پیش معرفی شده و ویژگی‌های هیجان انگیزی توی اون وجود داره، مثل حالت always on display که روشنایی بالاتری داره، سنسور اندازه‌گیری اکسیژن خون که توی این ساعت وجود داره، رنگ‌های قرمز و آبی که از بابت دیزاین به رنگ‌بندی ساعت اضافه شده، سنسور اندازه‌گیری ارتفاع رو داریم که همیشه فعاله و پردازنده S6 نسبت به پردازنده S5 استفاده شده. توی سری 5 که به گفته خود اپل 20% سرعت بالاتری داره، همزمان مصرف بینی‌تری داره و اینا باعث میشن که باتری هم دیرتر دشارژ بشه. سلام، من حسام هستم و امروز با جعبه گشایی و آنباکس ساعت اپل واچ سری 6 همراه شما. ایونت اپل در 15 سپتامبر امسال با عنوان تایم فلایز برگزار شد. خیلی ها دوست داشتن تا اپل توی این مراسم از آیفون 12 رونمایی کنه، ولی این اتفاق نیفتاد و اپل بعد از چند سال رونمایی‌های منظم آیفون در اواسط سپتامبر به واسطه اتفاقات امسال عرضه آیفون 12 رو به تأخیر انداخت. در عوض اپل از اسمارت واچ جدید خودش یعنی اپل واچ سری 6، آیپدهای جدید، سرویس اپل وان و اپل فیتنس پلاس رونمایی کرد. اپل واچ سری 6 ساعت جدید هوشمند اپل بدون تغییر مشخص از بابت دیزاین با تمرکز روی پردازنده جدید و سنسور اندازه‌گیری اکسیژن خون معرفی شد. اپل همچنین به معرفی بندهای جدید سولو لوپ که همراه این اسمارت واچ عرضه شده پرداخت. بندهایی که حالت کشی دارند و با دانلود کردن راهنمای اپل از وبسایتش کاربر میتونه اندازه دقیق بند مورد نظرش رو سفارش بده. در نهایت ورژن SE اسمارت واچ اپل برای کسایی که میخوان با هزینه کمتر ساعت به روزی رو داشته باشند معرفی شد. اپل همیشه بسته‌بندی‌های جذابی داشته و جزئیات چیزیه که همیشه مورد توجهش بوده. این ساعت با گارانتی بازرگانی پارس پردیس شهر عرضه میشه و کارت گارانتی روی جعبه محصول قرار داده شده. لوگو اپل واچ به صورت هک شده روی جعبه ساعت وجود داره و ساده‌تر و زیباتر از همیشه به نظر میرسه. با برگردوندن جعبه اطلاعات خود ساعت مثل اندازه و رنگ مدل بندی که همراهش نوشته شده. در واقع باکس اصلی شامل دو جعبه دیگه است که خود ساعت در یکی و بند ساعت در جعبه دوم قرار گرفته. با باز کردن باکس اصلی دیزاین اپل واچ های مختلف با بندهای جدید ارائه شده توسط اپل رو می‌بینیم که سولو لوپ هم جزئی از اونهاست. در ابتدا دفترچه های مربوط به اپل واچ رو داریم که داخل یک پکیج مقوایی قرار داده شدن. توضیحات ابتدایی در مورد ساعت و مواردی که میتونید اونها رو تغییر بدید. بعد از اون شارژر مغناطیسی اپل واچ رو داریم که انرژی خودش رو به وسیله پورت USB تایپ A تامین میکنه. متاسفانه یا خوشبختانه دیگه خبری از آداپتور برای اتصال کابل USB نیست و به ادعای اپل این کار در راستای برنامه‌های این شرکت برای حفظ محیط زیست انجام شده. بعد از اون به خود ساعت میرسیم که داخل یه محافظ پارچه‌ای قرار داره. ساعت به صورت کشویی خارج میشه و طراحی اون دقیقاً مشابه ورژن قبلیشه. بعد از ساعت به جعبه بند اون میرسیم که به صورت کشویی خارج میشه و علاوه بر بند اصلی بند اضافی با سایز کوچکتر هم در اون قرار داده شده. بندی که همراه این ساعت عرضه شده سیلیکونیه و کیفیت بسیار بالایی داره. بندها به ترتیبی که میبینید سر جای خودشون چفت میشن و همه چیز برای روشن کردن ساعت آماده است. در ابتدا پر شدن ساعت با گوشی انجام میگیره و اپل از شما میخواد که تعیین کنید ساعت رو روی مچ دست راستتون استفاده خواهید کرد یا دست چپ و بعد از یک سری تنظیمات اولیه به صفحه اصلی اپل واچ سری 6 میرسیم. واچ فیس های جدیدی که وجود داره و میتونید به سلیقه خودتون واچ فیس مورد علاقتون رو انتخاب بکنید. اولین چیزی که تست کردم سنسور اندازه‌گیری اکسیژن خون تعبیه شده در این ساعت بود که متاسفانه گویا نمیشه در ایران ازش استفاده کرد. بعدتر در ویدیو نقد و بررسی به اینکه آیا راهی برای دور زدنش وجود داره یا نه خواهم پرداخت. باید بهتون بگم که سرعت اجرای اپلیکیشن های مختلف توی این ساعت بسیار بالاست و کاملا روون به نظر میرسه. در نهایت باید بهتون بگم که اپل واچ سری 6 آپگرید خوب محسوب میشه و میتونید اون رو به تاریخ امروز یعنی 8 مهر ماه سال 99 با قیمتی هولوش 22 میلیون تومان از سایت دیجیکالا خریداری بکنید. اگر الان سری 5 رو دارید در اون صورت اتفاق ویژه‌ای نیفتاده به جز دو مورد، یکی رنگ‌های قرمز و آبی که به انتخاباتون اضافه شده و مورد دوم همون always on display هست که میگم یه مقدار روشنایی بالاتری داره. موتور ویبرش هم احساس میکنم که قوی‌تر شده نسبت به ورژن قبلی. اگر نه سری 3 یا 4 رو دارید یا کلا میخواید ساعت هوشمندی از برند اپل رو خریداری بکنید، در اون صورت پیشنهاد میکنم که حتما یه نگاهی به اپل واچ سری 6 بندازید. قرار هست که ویدیو نقد و بررسی بعد از تجربه کار کردن با این ساعت رو رکورد بکنم. هر سوالی که توی ذهنتون هست رو بهم بگید تا بتونم توی ویدیویی که قراره تولید بکنم به اونها پاسخ بدم، اونها رو پوشش بدم. خیلی ممنونم بابت همراهیتون، نظراتتون و کامنتایی که با هم به اشتراک میذارید و امیدوارم که این روند ادامه دار باشه. مرسی.